درود بر شما دوستان عزیز، من متیو هستم. آموزش پیتون به فارسی. خب امروز با دیکشنری آشنا میشیم. خب دیکشنری چیه؟ دیکشنری توی پیتون ها یک کلید داره و یک ارزش داره. خب کلید هامون رو میتونیم به هر دات توپی بدیم، مثلا نیم یا عدد باشه و یا استرینگ باشه. خب و هر کلید رو که به آبجکتمون بدیم به ما ارزش رو میده. خب بریم برای کد نویسی. اینجا از پرسونال شروع میکنیم. پرسونال بعد name متیو بعد age C student. خب میتونیم اینجا بولین هم بدیم true or false. خب درسته، و یا حتی لیست هم میتونیم بدیم. اینجا ما میتونیم یک لیست بدیم به کلید واژه‌مون، مثلا پیتون جاوا و C++. خب person print personal. خب اینجا هست، تمام دیکشنری رو به ما داده. و اینجا اگر نیم رو بهش بدیم متیو رو به ما میده. خب اینم از این. و اگر کورس رو بهش بدیم کل لیست رو باید به ما بده. خب اگر لیست به ما داد و ما ارزش پیتون و یا حتی جاوا رو بخوایم، میتونیم یه گوشه دیگه باز کنیم و اینجا ایندکس بهش بدیم. ما لیست رو با ایندکس میخونیم، درسته؟ خب مثلا یک که بهش بدیم میبینیم جاوا رو به ما داد، درسته؟ خب میریم برای نیم میتونیم 3 کلید بهش بدیم، فرقی نداره که اینتیجر باشه و یا استرینگ. 3 اینجا. خب متیو رو به ما داد. اینجا اگر یک کلید واژه‌ای مثل خب print personal بعد فون رو بهش بدیم، اجرا کنیم، میبینیم یه اخطار به ما داد، کی ارور به ما داد، درسته؟ ببینید وقتی ارور میده کل برنامه میسته و نمیتونه ادامه پیدا کنه. اینجا یه راه حلی هست برای این اخطار. personal از get استفاده کنیم. get یه خصوصیت خوبی داره، در صورتی که ارزشمون وجود نداشته یک پیش‌فرض به ما میده و میتونیم خودمون پیش‌فرض رو بهش بدیم. درسته؟ اینجا not found. خب not found رو به ما داد. ما الان میخوایم personal phone یک ارزش اضافه کردیم، درسته؟ print phone. بعد اضافه کرد ارزش جدید رو به دیکشنریمون. خب اینجا
آخرین کلید و ارزش رو اضافه کرده به دیکشنری. خب اینجا اینو پاک کنیم، مثلا یک پرسونال دیگه. خب مثلا نیم رو میخوایم عوض کنیم، این پرسونال رو هم باز بذاریم فعلا و آپدیت کنیم اسم رو. درسته؟ این رو اجرا میکنیم. ببینید یک ارزش اضافه کرده و اسم رو آپدیت کرد. خب اینجا میتونیم، نمیخواد از این دوتا استفاده کنیم، میتونیم person update بعد کلا name مساویه مت و phone مساویه اینجا. بله اینجا اضافه کرده و آپدیت کرده اسم رو. خب بعد از این میریم برای دیلیت کردن. del personal و name رو اگه پاک کنیم اینجا خب name وجود نداره و جدید به ما داده که name وجود نداره توش. یه راه دیگه ای هست، مثل سری قبلی از پاپ استفاده میکنیم و اگر age رو بهش بدیم بعد age خود age رو میدیم. درسته؟ print age خب سی رو به ما داده. درسته؟ بعد از این از length میخوایم استفاده کنیم. print length personal. خب ما میبینیم 4 تا به ما داده. name 1 یعنی 2 و 3 و 4 تا حساب کرد. خب بعدش میریم برای کی ها print personal keys. درسته؟ اینجا کی رو تمام کیز های دیکشنریمون رو به ما میده. خب name age student courses. درسته؟ و print personal values اینجا هم میشه متیو سی through و لیست ما به ما داده و print درسته personal items. این items ما بعداً خیلی باش کار داریم، چون که میتونیم اگر آیتم رو به پرسونالمون بدیم میتونیم راحت تر کی ها رو اجرا کنیم، به جز این که هر چند تا کی داشته باشه و میتونیم ارزش ها رو کلاً اجرا کنیم. خب دوستان امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و ما رو سابسکرایب و لایک کنید و حمایت شما باعث دلگرمی. تا ویدیوی بعدی شب و روزتون پر از کدنویسی باشه. خداحافظ.